بینندگان عزیز سلام، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که امروز با هم هستیم جمعه ششم ماه جون سال 2014 میلادی و برابر با 16 خرداد 1393 اوقات بهتری داشته باشیم. امروز برنامه خوبی رو براتون تهیه دیدم و تشکر میکنم از آقای بهمن زاهدی که از مشروط خواهان هستند و امروز با ما هستند در قسمت اول. در قسمت دوم با آقای مهدی محمدی خواهیم بود، ولی بیش از این آقای زاهدی رو معطل نگاه نمی‌داریم و ضمن تشکر و خوش آمد به تلویزیون مردم ازشون خواهش میکنم درباره خودشون یه مقداری صحبت کنن تا دوستانی که احیانا با ایشون آشنا نیستن آشنایی پیدا کنن. بعد درباره اون مقاله‌ای که تازه روی وبسایت ها هست و ایشون میگن که با اونهایی که دگراندیش هستن به اصطلاح رفتار بدی نداشته باشیم و اینها، اون مقاله رو من نشون میدم در حین مصاحبه و اگر پرسشی یا نظری دارید با شماره تلفن یا با ایمیل ما تماس بگیرید. من این پرسش ها و نظرات شما رو برای ایشون ارسال میکنم یا امروز یا در آینده پاسخ میدم. آقای زاهدی سلام خدمت شما، ممنونم از اینکه دعوت من رو پذیرفتید. این شما و این هم بینندگان تلویزیون مردم. بفرمایید که آقای بهمن زاهدی کی هستند، امروز کجا هستند و چرا حزب مشروط؟ درود بر شما و درود بر بینندگان شما. همونطور که گفتید بهمن زاهدی هستم. حدود 20 سالی است که عضو حزب مشروط ایران هستم و سال 2004 میلادی مسئول سامانه‌های حزب مشروط ایران لیبرال دموکرات شدم که تا اکنون وظیفه خودم رو انجام میدم. در سال 1340 به دنیا اومدم. بعد از انقلاب شوم اسلامی به زندان افتادم در سن 17 سالگی. بعد در جنگ ایران و عراق شرکت داشتم، در اونجا مجروح شدم و بعد از اینکه مرخص شدم از خدمت سربازی به آلمان اومدم و شروع کردم به تحصیل در رشته اینفورماتیک و همونطور هم که عرض کردم حدود 20 سالی است که عضو حزب مشروط ایران لیبرال دموکرات هستم. ممنونم از شما. دلیلی که من با شما تماس گرفتم اون مقاله‌ای بود که شما نوشته بودید. اگه لطف کنید اون مقاله رو خودتون یه مقداری توضیح بدید، چون من نخواستم که اون مقاله رو بخونم توی برنامه و احیانا اشتباهی در خوندنش باشه. خود شما لطف کنید بگید که موضوع این مقاله چیه، چه دلیلی باعث شد اینو بنویسید و دوستان بیننده و شنونده اگر پرسشی داشته باشن تماس میگیرن یا مستقیما با خود شما، که این رو هم ازتون خواهش میکنم بگید به دوستان که چگونه میتونن با شما تماس بگیرن. وبسایت مرتبی دارید شما دوستان مشروط خواهان، اون رو من نشون میدم. اگر ایمیلی یا فیسبوکی دارید که میخواین اون رو با دوستان در میون بذارید تا مستقیما با خود شما تماس بگیرن. اگر نه که از طریق تلویزیون مردم ما پرسش ها و نظرات رو برای شما میفرستیم. برگردیم به موضوع مقاله‌ای که شما نوشتید و بیشتر در رابطه با آقای نوری علا هست. بفرمایید. بله، همونطور که فرمودید انگیزه نوشتن این مقاله بود که هفته گذشته آقای نوری علا در رابطه با مشروط خواهی نوشتن. ایشون در نوشتهشون تمام تعاریفی که ما برای مشروط خواهی و مواضع خودمون داریم به صورت وارانه‌ای نشان دادن. برای همین انگیزه‌ای برای من شد که مشروط خواهی رو دوباره یک بار بنویسم که مشروط خواهی یعنی چی، از کجا آمده، به کجا میخواد بره، در رابطه با پادشاهی یا جمهوری یا نظام آینده ایران کمی در این مقاله نوشتم. ولی انگیزه اصلی همونطور که گفتم تحریر و واژگون نشون دادن واژه‌های مشروط خواهی هست که آقای نوری علا بعد از مدت‌ها به این نتیجه رسیدن که سکولار دموکراسی یک زیر مجموعه از لیبرال دموکراسی هست و با اون انگیزه که اون هدفی که ایشون دارن نمیتوانیم در ایران به جایی برسیم. سکولار دموکراسی معنایی به اون صورت نداره. تنها مثل این است که ما بیاییم بگوییم که میخواهیم آخوندها رو کنار بذاریم
ولی این مافیای اقتصادی که در ایران هست کاری باهاش نداریم. با فحشایی که در ایران به وجود داره کاری نداریم. ما تنها سکولار دموکرات هستیم و میخوایم آخونده رو کار نباشن، افراد دیگری باید باشن. این اشتباه و فکر کنم آقای نوری‌علا در تجربه‌ای که به دست آورده متوجه شده که سکولار دموکراسی به تنهایی پاسخگوی نیازهای مردم نیست و به همین علت میخواهد که مشروطه خواهی رو به سکولار دموکراسی اضافه بکنه که هیچ مسئله‌ای هم نیست. اتفاقا خوشحال هم هستیم که آقای نوری‌علا به این نتیجه رسیدن که مشروطه خواهی بهتر از سکولار دموکراسی هست که ایشون در چند سال گذشته در رابطه‌اش نوشتن. من در مقاله خودم سعی کردم که مشروطه خواهی رو یک بار دیگر از منظرگاه مشروطه خواهان نشون بدم. من شخصا با آقای نوری‌علا هیچ خصومتی ندارم، ولی در موقعی که در رابطه با مشروطه خواهی صحبت میشه و تعریف مشروطه خواهی به گونه دیگری به مردم ارائه میشه، مجبورم که واکنش نشون بدم که این نوشته رو تقدیم مردم ایران کرد. بسیار ممنونم. من نوشته شما رو دیروز در فیسبوک گذاشتم و امروز هم نشون میدم. متنش یا تیترش این هست که متفاوت اندیشیدن اشتباه اندیشیدن نیست. من فکر کنم این فقط مختص آقای نوری‌علا نیست و ما این مشکل رو در دوستان دیگه هم میبینیم که همه فکر میکنن تنها اون چیزی که خودشون باور دارن درست هست و دیگران به این دلیل که با اونها مخالف هستن به اصطلاح اونها رو میگن اشتباه فکر میکنن. بعضیا حتی بیشتر از این جلو میرن و اونها رو مزدور، خائن و تنفروش خطاب میکنن. شما نظرتون درباره این چی هست و چه باید کرد تا از این به اصطلاح مرحله بگذریم و قبول کنیم که دیگر اندیشان یا اونهایی که با ما اختلاف دارن در فکر کردن اونها هم ممکنه نظرشون درست باشه و یک احترام متقابلی داشته باشه؟ همونطور که فرمودید متفاوت اندیشیدن خیلی خوبه. کسی که تنها در اون شیوه و روش تفکری خودش جذب شده یا ذوب شده دیگر نمیتونه اندیشه های دیگر رو جذب بکنه. برای مثال میشه گفت از شبهای ایران همه میگفتن مارکسیست لنینیست بهترین چیز هست، ولی الان میبینیم که نه، نیستش. هیچ اندیشه‌ای کامل نیست. اندیشه ها باید تکامل پیدا بکنن. این تکامل پیدا کردن با نقد همدیگره. نقد نوعهای گوناگون داره. خیلی مؤدبانه میشه یک اندیشه رو نقد کرد، خیلی بی‌ادبانه هم میشه یک اندیشه رو نقد کرد. ما به این نتیجه رسیدیم که ما بین خودمون و دیگران اون سنت قدیمی ایرانیانی که میگفتن هر کی مخالف منه پس دشمن من هست، اون رو برداریم و این واژه دگراندیش و آقای داریوش همایون به فرهنگنامه ایران اضافه کردن که اون مسئله دشمنی ما بین اندیشه ها از بین بره. هیچ اندیشه‌ای نمیاد بر ضد مردم عمل بکنه. همه اندیشه ها چه چپ چه راست چه لیبرال برای یک هدف به وجود اومدن، اونم رفاه اجتماعی و امنیت. حالا از منظرگاه‌های مختلفی اینو نگاه میکنن، ما هم از منظرگاه یک مشروطه خواه نگاه میکنیم. اگر تونستیم که به دگراندیش‌های خودمون احترام بذاریم، به اندیشه دیگران احترام بذاریم، در واقع به یک قدم خیلی خوبی برای آینده ایران برداشتیم تا بتونیم در آینده بعد از جمهوری اسلامی اندیشه‌های مختلف خودشون رو به مردم ارائه بدن، برنامه‌هاشون رو ارائه بدن، مردم هم در یک انتخابات آزاد بتونن دولتی که دوست دارن و فکر کنن برنامه اون حزب یا اون سازمان بهتره انتخاب بکنن. ولی دشمنی ما بین اندیشه ها رو باید از بین برد. برای همین من فکر میکنم در نوشته‌ای که عرضه کردم یک مقدار سعی کردم که نه که آقای نوری‌علا رو نقد بکنم، بلکه مشروطه خواهی رو یک مقدار واضح‌تر جلوه بدم
و اشتباهاتی که امکان داره آقای نوری‌علا کرده باشه یا ما میکنیم در یک گفتگوی دوستانه حل بکنیم، نه به صورت اونطور که شما گفتید بی‌ادبانه یا خارج از اخلاق سیاسی. این اخلاق سیاسی هم میشه گفت که ما از آقای داریوش همایون به اسم برده ایم و ایشون در رابطه با اخلاق سیاسی با ما گفتگوهای زیادی کرد و ما در حال حاضر هیچ اندیشه‌ای رو در داخل و خارج از کشور دشمن خودمون به حساب نمیاریم و همه رو به عنوان دگراندیش و افرادی که با اندیشه دیگری از منظرگاه دیگری به مسائل سیاسی نگاه میکنیم و فکر میکنم این رو باید در جامعه ایران جا انداخت. اگر این کار رو بکنیم به اون لیبرال دموکراسی که هدف اصلی اکثریت ایرانیان هست خواهیم رسید. من از شما ممنونم. وبسایتتون رو نشون دادم. از دوستان میخوام که بعد از صحبت‌های من و شما مراجعه کنن به اون وبسایت. اگر سوالی دارن، نظری دارن، از شما دوستان بپرسن. حزب مشروطه ایران توی پرانتز لیبرال دموکرات. من وقتی که مقاله شما رو خوندم یه جای شما پیشنهاد کردید که اگر در فردای ایران جمهوری بخوان مردم، خب این خیلی ساده است و حزب مشروطه خواهان با عوض کردن یک جمله اون رو از پادشاهی تبدیل میکنه به جمهوری. اینو من درست متوجه شدم و نوشته شده اونجا؟ ما در منشورمون در ماده اصل سوم طرفداری از شاهزاده رضا پهلوی کردیم و ایشون رو کاندید پادشاهی در آینده ایران خطاب کردیم. اینو ما در یک انتخابات آزاد در آینده از مردم میخوایم که آیا مردم نظام پادشاهی میخوان یا نظام جمهوری میخوان. اگر مردم به یک نظام جمهوری مشروطه، یعنی زمانی که اون رئیس جمهور تنها حالت تشریفاتی داشته باشه و نخست وزیر همه کار کشور باشه، مانند آلمان، نه مانند آمریکا که رئیس جمهور همه کاره هست، چون نتیجهش این است که مثل سوریه یک رئیس جمهور میاد و مادام اون در اونجا میمونه و حالت ارثی پیدا میکنه و اون بهتره که پادشاهی باشه. ما میتونیم یک اصل منشورمون رو تغییر بدیم و باز در اون جمهوری که مردم انتخاب کردن به فعالیت‌های سیاسی خودمون ادامه بدیم. هیچ مشکلی ما در این رابطه نداریم، ولی بهترین نظام سیاسی برای آینده کشور رو یک نظام پادشاهی قرار دادیم و برای همینم مبارزه میکنیم تا به اون انتخابات آزاد برای شکل نظام آینده ایران برسیم که مردم بعد میتونن انتخاب بکنن پادشاهی دوست دارن یا جمهوری. در این رابطه ما باید یک مقدار بیشتر فعالیت بکنیم. برای چی ما اصلا طرفدار پادشاهی هستیم؟ برای چی جمهوری رو در حال حاضر برای ایران خوب نمیدونیم؟ باید دید که در منطقه‌ای که کشور ما وجود داره چه جمهوری‌هایی وجود دارن. تمام جمهوری‌هایی که در خاورمیانه یا شمال آفریقا وجود دارن جمهوری‌هایی هستن فرمایشی. یک نفر یا یک حزب به قدرت میرسه، تمام احزاب دیگر رو قل و قم میکنه و میرسه به یک رئیس جمهوری که مادام عمر هست، مثل سابق در مصر یا مثل در حال حاضر در سوریه، و اون حالت ارثی پیدا میکنه. ولی در یک نظام پادشاهی ما میتونیم از طریق مجلس دولت‌های خودمون رو تعیین بکنیم. یعنی هر حزبی که بیشترین رأی آورد در مجلس میتونه نخست وزیر رو تعیین بکنه و نخست وزیر مسئول کشور، یعنی رئیس کشور اون نخست وزیر خواهد بود و پادشاه یا رئیس جمهور آینده حالت تشریفاتی داره مثل آلمان یا مثل ژاپن. بسیار ممنونم از شما. من امیدوارم در آینده بتونیم بیشتر با هم صحبت کنیم. من این سوال رو از بیشتر دوستانی که مثل شما چه از حزب مشروطه ایران هستن چه از جاهای مختلف دیگه و میگن که فعلا ما هدفمون باید این باشه که به اصطلاح جمهوری اسلامی منحل بشه، برکنار بشه، از بین بره، بعداً در یه انتخاباتی تصمیم میگیریم که حکومت چگونه باشه. این رو میپرسم که آیا نمونه همچین چیزی رو ما داشتیم در هیچ جای دنیا که مردم
اول بیان یک کاری انجام بدن، بعدن ازشون نوع، شما آلمان رو مثال میزنید میگید که اون پادشاه، کشورهایی رو مثال میزنید که میگه پادشاهیش مثل پادشاهی به اصطلاح مثل رئیس جمهور آمریکا نیست و تمام قدرت رو نداره، فقط اون حالت سیمبولیک داره و ولی بعد خب مردم میگن که مثل این میمونه که من با یک اتوبوسی یا با یک ماشینی بیام به شما بگم سوار شید، فعلا با ما باشید، مهم نیست کجا میریم، یا بگم شما سوار شید هر کجا رفت خواستید من میبرمتون. مخصوصا وقتی که یه حزب یا یه پارتی شروع میشه اساسنامه و مرامنامه داره. شما ذکر کردید از آقای داریوش همایون، ایشون یک شخص فرهیخته بود و روان شاد، یادش گرامی باشه. چگونه میشه شما این رو الان داشته باشید جزو اساسنامه و مرامنامه‌تون، ولی به مردم بگید که خب حالا اگه آمدید بعداً ما عوض میکنیم؟ بهتر نیست که با شرایط زمان امروز شما ببینید چی میخواین، بعد به مردم بگید که این چیزی هست که ما میخوایم، مردم به ما بپیوندید؟ این رو چجوری توضیح میدید برای مردم؟ مسئله اول گذر از جمهوری اسلامی است. مردم به چه علت باید از جمهوری اسلامی گذر بکنن؟ این سوال اولی است. چه آینده‌ای و مردم ایران در نظر دارند؟ چه میخواهند؟ چه برنامه سیاسی ما باید به مردم ارائه بدیم تا انگیزه‌ای برای مردم بشه که جمهوری اسلامی از بین ببرد؟ در این راه مشروطه خواهان طرفدار پادشاهی و جمهوری خواهان میتونن با همدیگه یک برنامه سیاسی بدن که ما در آینده میخواهیم نظام پارلمانی کشور به این صورت باشه، یا اینکه اقتصاد آزاد میخواهیم که بانک مرکزی ایران از سیاست جدا باشه و مثل سابق به دنبال این باشه که ارز ایران ثبات خودش در منطقه به وجود بیاره. این خواسته ها رو اگر ما بتونیم یکی بکنیم، که البته یکی هم هست، 98% خواسته های مشروطه خواهان و جمهوری خواهان ایران یکیست. تنها در 2% ما اختلاف نظر سیاسی داریم که اون اختلاف نظر سیاسی رو گذاشتیم بعد از اینکه توانستیم برنامه سیاسی مشترکی به مردم بدیم که مردم بدونن که بعد از جمهوری اسلامی رژیمی که میخواد سر کار بیاد مردمی هست، دموکرات هست، به طرف یک لیبرال دموکراسی میره. در اونجا میشه از مردم پرسید بعد از اینکه قانون اساسی آینده کشور تصویب شد، نه قبلش، یعنی جمهوری خواهان و مشروطه خواهان به مجلس مؤسسان میرن، اون قانون اساسی آینده ایران رو با همدیگه مینویسن، بعد از اون میرسیم به شکل نظام که آیا شکل نظام جمهوری باشه یا یک پادشاهی باشه. در اونجا مردم میتونن انتخاب بکنن. وظیفه ما مشروطه خواهان و جمهوری خواهان در حال حاضر این است که بتونیم نقاط مشترک خودمون رو تقویت بکنیم تا جمهوری اسلامی از بین بره. در اون مجلس مؤسسان یک قانون اساسی دموکرات و امروزی و قانون اساسی که بتونه در آینده هم پاسخگوی مسائل کشور باشه به مردم ارائه بدیم. بعد از اون میرسیم به این که پادشاهی باشه یا جمهوری. من فکر میکنم پادشاهی بهترین شکل برای آینده ایران هست، ولی این نظر منه، نظر مردم نیست. مردم در یک انتخابات میتونن بگن آقای بهمن زاهدی حق با شماست، پادشاهی بهتره، یا اینکه آقای زاهدی ما دوست داریم جمهوری داشته باشیم. این حق رو ما باید به مردم بدیم که بتونن شکل نظام آینده رو در یک انتخابات آزاد انتخاب بکنن. تا اون موقع وظیفه ما مشروطه خواهان و جمهوری خواهان این است که بتونیم با همدیگه اون برنامه سیاسی برای آینده رو ارائه بدیم که این برنامه رو ما ارائه دادیم، در منشورمون هست. ولی در رابطه با جمهوری خواهان، خب جمهوری خواهان ایران شاخه‌های مختلفی دارن. آقای نوری‌علا خودش رو رهبر تمام جمهوری خواهان میدونه. سازمان‌های چپ که از سابق ماندن که الان رونقی هم ندارن، اینها هم طرفدار جمهوری هستن، ولی مثلا اینکه برنامه‌شون چیه برای آینده، چه کار میخوان بکنن، با این گرانی چه کار میخوان بکنن. بعد از ما نمیخوایم تنها جمهوری اسلامی رو برداریم یا مهره‌ها رو جابجا بکنیم، میخواهیم یک دگرگونی کامل در فرهنگ
سیاسی ایران به وجود بیاریم. اینو تنها همگی با هم میتونیم انجام بدیم، هم مشروطه خواهان و هم جمهوری خواهان در کنار همدیگه و با مردم ایران. بسیار ممنونم از شما. آقای زاهدی، یه ضرب المثلی داریم در فارسی که میگن مارگزیده از ریسمان سیاه و سفید میترسه و وحشت داره. شما جوابتون به اونایی که میگن ما این اشتباه رو در سال 57 کردیم و بدون اینکه بدونیم فردا چه خبر هست گفتیم فقط شاه بره بعداً تصمیم میگیریم و دیدیم که به اصطلاح یه نفر دیگه آمد و اون با زیرکی، با زور، با هر چیزی که اسمش رو ببریم اون قدرت رو گرفت. جواب شما به اونا چی هست یا ضمانت شما به این دوستان چی هست؟ همونطور که در بحث قبلی هم گفتم، ما اول باید یک برنامه سیاسی ارائه بدیم. این برنامه سیاسی و مشروطه خواهان ارائه دادن. در رابطه با جمهوری خواهان برنامه سیاسی هنوز مشخص نیست. ما اگر بتونیم به مردم بگیم که به غیر از اون شکل نظام آینده ایران، اونو میذاریم کنار، ما میخوایم ببینیم که سیستم پارلمانی آینده ایران به چه گونه باید باشد که هم جمهوری خواهان راضی باشن هم مشروطه خواهان. سیستم اقتصادی به چه صورت باید باشه و اون رفاه اجتماعی چطوری میخوایم به مردم برسونیم. موقعی که توانستیم این برنامه ها رو به مردم ارائه بدیم، اون موقع مردم وحشتی ندارن. وقتی تمام ما ایرانیان از حقوق بشر صحبت میکنیم، در واقع اینو اعلام کردیم از قبل که ما با اعدام و شکنجه مخالفیم، چه مشروطه خواه چه جمهوری خواه. حالا جمهوری خواهان میگن ما با ماده 17 اعلامیه جهانی حقوق بشر مخالفیم چون در اونجا مالکیت خصوصی رو به صورت قانون در آوردن. خب این مسائل جزئی هست که فعلا وجود داره. موقعی که توانستیم این مسائل رو حل بکنیم و برای آینده ایران یک برنامه پویا و کامل و هماهنگ بدهیم، اون موقع مهم نیست که مشروطه خواهان اول به قدرت برسن یا جمهوری خواهان یا آقای نوری‌علی. اصل اینه که موقعی که آقای نوری‌علی هم به قدرت رسید قبول بکنه که کسی نباید اعدام بشه، کسی نباید شکنجه بشه و اهداف همه افرادی که قبل از سرنگونی جمهوری اسلامی اون پیماننامه رو امضا کردن درست خواهد شد. این اصل مطلب. مردم میخوان بدونن که در آینده بعد از جمهوری اسلامی چه خواهد آمد. این کاریه که ما اپوزیسیون در خارج از کشور باید انجام بدیم و در این 35 سال گذشته تنها در جنگ‌های هیئت نعمتی با هم دیگر بودیم. این جنگ‌ها رو باید کنار گذاشت و به گفتگو نشست و یک راه حل اساسی و پویا به مردم ایران ارائه بدیم. این کاریه که قبلش باید بکنیم. موقعی که این کارو کردیم مردم این تضمین رو دارن که آقای زاهدی یا آقای نوری‌علی یا هر فرد دیگری که به قدرت رسید پایبند اون اصولی هست که پایش رو امضا کرد. بسیار ممنونم از شما از اینکه دعوت من رو پذیرفتید. امیدوارم که دوستان دیگه هم مهمان برنامه ما باشن، گفتگو کنن و فکر میکنم بهترین راه حل همین باشه که هر حزبی، هر سازمانی، هر فردی بیان صحبت کنن و نظرات خودشون رو به گوش مردم برسونن و اجازه بدن مردم هم سوال کنن، پرسش کنن و با آگاهی بیشتر با اونها همراه و همگام بشن. بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم. امیدوارم در آینده هم باز با شما باشیم. سپاسگزارم از لطف شما و اینم ذکر بکنم در وبسایت حزب مشروطه ایران دوستان میتونن در قسمت نظرگاه کاربران نظرگاه هاشون رو بنویسن. در اونجا ما سعی کردیم یک کانون گفتگوی لیبرال دموکراسی به وجود بیاریم که از هر فردی از با هر فکری یا اندیشه‌ای میتونه نظرگاه خودش رو بده، ولی یک شرط داره و اون هم اینه که اخلاق سیاسی رو رعایت بکنن. سپاسگزارم از لطف شما. از بینندگان خداحافظی میکنم. امیدوارم هر چه زودتر به اون لیبرال دموکراسی که همه ایرانیان آرزوشون دارن برسیم و شروع کنیم کشور رو دوباره بساختن. ممنونم از شما. به امید روزهای بهتر. مرسی. خب دوستان عزیز، با آقای بهمن زاهدی بودیم از حزب مشروطه ایران و وبسایت بسیار منظم و خوبی دارن. برید دیدن کنید، با این دوستان در تماس باشید. من باز از اینها سوال میکنم، بهتر نیست که مخصوصا